اگر تعهدات نشست بن دوم به گونه درست عملی شود، افغانستان پس از سال 2014 با مشکلات جدی روبرو نخواهد شد. سخنگوی ریاست جمهوری میگوید این نشست امیدواری‌های تازه‌ای را در افغانستان به وجود آورده است، اما کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان میگوید معامله‌های سیاسی نشست احتمال نقض حقوق بشر به ویژه حقوق بشری زنان در کشور را در پی خواهد داشت. تصاویر یک ساعت پیش از برگزاری نشست بن دوم. همه به ویژه افغان‌ها در انتظار نتایج اثرگذار این نشست برای افغانستان هستند. اکنون نشست بن دوم برگزار شد. نمایندگان 100 کشور و نهادهای جهانی یک بار دیگر بر حمایتشان از افغانستان تاکید نمودند. حمایتی که حکومت افغانستان را برای داشتن آینده بهتر امیدوار ساخته است. یک چوکات عمومی روابط میان افغانستان و جامعه جهانی برای آینده افغانستان تعیین شد که یک کنفرانس بسیار موفق بود. بعد از میلیاردها دلاری که اینا در افغانستان سرمایه‌گذاری کردن، افرادشان در افغانستان زندگی خود از دست دادن، افغانستان برزانی اعلان نخواهد داد. اما کمیسیون مستقل حقوق بشر از احتمال نقض حقوق زنان پس از این نشست نگران است. نگرانی رئیس کمیسیون مستقل حقوق بشر از شریک ساختن احتمالی طالبان در قدرت پس از معامله‌های پنهانی نشست بن دوم است. او خودش یکی از اشتراک کنندگان نشست بن دوم می باشد. در گذشته شما در جریان هستید که در افغانستان معاملات صورت گرفته، بشر هیچ جدی نگرفتن و ما با صلح دائمی دست نیافتیم. امیدوار هستیم این حالت باز ادامه پیدا نکند. از حضور گسترده خبرنگاران سراسر جهان برای بازتاب نشست بن دوم به نظر می رسد که این نشست نه تنها برای افغانستان بل برای جهان نیز از اهمیت ویژه‌ای برخوردار است. اینجا مرکز خبرنگاران اشتراک کننده در نشست بن دوم هستند. این خبرنگاران باور دارند که اگر جامعه جهانی با تعهدات خود در نشست بن دوم نمودند عمل نماید، افغانستان دارای آینده روشن خواهد بود. نتایج این نشست در کوتاه مدت نمیتواند تاثیر در اوضاع افغانستان داشته باشد. این نشست در دراز مدت اثرگذار خواهد بود. یو صحیح میکانیزم دلته جوړ نشي، زه فکر کوم دا به ټول هغه د کاغذ پر مخ وادي وي، دې ته به امکان لري چې د عمل جامم وانه غوځول شي. هدف نشست بن تأمین ثبات در افغانستان و خروج نیروهای خارجی از این کشور است و این برای افغانستان بسیار مهم می باشد. من امیدوار هستم که حکومت افغانستان بتونه از این فرصت استفاده خوبی بکنه. معاون مرکز رسانه‌های حکومت از بازتاب این نشست توسط خبرنگاران افغان ستایش می‌کند. کنفرانس بین‌المللی بن واقعاً یک انعکاس خارق‌العاده رسانه‌ای در حتی سطح جهان داشت که افغانستان و خانه مطبوعات رسانه‌ای افغانستان هم از این مستثنا نبوده. یک روز پیش از نشست بن دوم صدها تن باشنده شهر بن خواهان خروج نیروهایشان از افغانستان شدند. این باشندگان با راه اندازی تظاهرات خواهان آن شدند تا مسئولیت‌ها به خود افغان‌ها سپرده شود، چون ناتو دیگر نمی‌تواند برای افغانستان صلح بیاورد. ما حضور نیروهای آلمانی را در افغانستان نمی‌خواهیم. ما فکر می‌کنیم حضور ناتو در افغانستان نمی‌تواند راه حل برای مشکل افغانستان و جنگ با طالبان باشد. در این تظاهرات افغان‌های مقیم آلمان نیز حضور دارند. این افغان‌ها از حضور این افراد در قدرت سخت نگران هستند. تا امروز امنیت وجود نداره، جنایتکارای جنگی را به عوضی که به جایگاه اصلیشان روان کنند توسط از اونا حکومت داره میشه. مردم آلمان هر روز از کشته شدن سربازانشان در جنگ افغانستان رنج میبرند، چون به گفته آنها در جریان 10 سال گذشته حضور نظامی ناتو در افغانستان سبب تقویت القاعده شده و ناامنی‌ها در افغانستان هر روز افزایش می‌یابد. این شهروندان آلمانی خواهان خروج نیروهای خارجی از افغانستان هستند و میگویند که باید صلح در افغانستان از طریق خود افغان‌ها تامین شود. فوادمان تلویزیون یک شهر بن آلمان.